ضخامت 100 تقریبا، پهنای 537 برای سنگ اینجوری بگیریم ببینید تقریبا ارتفاع 4. چرا من اینو 537 گرفتم؟ به خاطر اینکه وقتی که این سنگ سوار میشه سنوچه سنگ از زیر نزنه بیرون. اگر کار زیربندی داشت میتونستیم حتی اینو به ارتفاع مثلا یا پهنای 2 میلیمتر 1 میلیمتر هم بگیریم. برای چنگیمونم چون سنگ قراره روی دیوار وایسه اونقدر اندازه گیری میکنم که وقتی سنگ روی دیوار وایساد سنوچه سنگ از اینجا بیرون نزنه. از پهناش هم 4. مفتول چنگمونم ضخامت 130 گرفتم چون سنگمون درشته. خب اولین کاری که میکنم برای این دیوار کوبمون شروع میکنم خیلی ساده یه قاب به صورت اشک درست کنم. این خیلی درست شد، بعد کوتاهش کنم. میام چیکار میکنم؟ از اینجا بازش کنم، دوباره از اینجا کوتاهش کنم. ببینید دیواره توی دیوار کوب باید جوری باشه که اندازش وقتی سنگو میذاریم روی دیواره دور تا دور دیواره دیده بشه اما سنگ پایین نیفته. وقتی من اینو از اینجا قیچی کنم و اندازش کنم. این قسمت قیچی تخته. میذارم اینجا دقیقاً همون جایی که میخوام، فقط دقت کنید صاف برش بزنم. برش میزنم. حالا این دو تا دهنه رو باز میکنم. زاویه‌شون میزون میکنم مثل هم دیگه بشن. فقط کافیه این لبه ها رو لبه فارسی کنم و جوشش بدم. این یک کمی الان منظم شه. فیت وای 23 جاش. اما برای چنگی دیواری که من در نظر میگیرم باید اونقدری باشه که وقتی من سنگو میذارم روی دیواره از بالا که نگاه میکنم دیواره دیده نشه. ببینید حالا اگر برعکس بزنم از بالا که نگاه کنم دور تا دور سنگ یه مو دیده میشه. مثل همون قیچی بازش میکنم. این بالا مثل همون زاویه میدم. حالا بعد این دهنه رو باز کنم لبه فارسیش کنم اینا رو هم جوش بدم. ببینید این پایین قوس اشکمون مناسب نیست. اما این زاویه بالا باید مهمه که موقعی که میخواد جوش بخوره میزون باشه. این پایین فعلا کاری نداریم. میذاریم باشه بعد از جوش بالا. خب ببینید من این لبه این تو سوهن میشه به صورت شیبدار سوهن میزنم تا وقتی دو تا قطعه نشست روی هم دیگه یه شیب خوب مناسبی وجود داره. این لبه اینجا بعد مثل چاقو تیز میشه. اگه زورتون نرسید با دست بگیرید با ابزار نگرش دارید. این دست نجوش دارید. این که نگاه کنید. مهمه اومد دارم. برید نجوش باشید. این وقت هم کنار من میرسونم یه فاصله بینشون هست. این فاصله چجوری برم؟ با اره. اینم بلش میکنم باز میمونه. الان لازم نیست دیگه خیلی بجنگم باهاش. میام تو جوشکاری خودمون با حرارت میبندیمش. من همین که اینو حرارت بدم، من چه فکر کردم دهنم میرسه. این چه خوب راحت. بریم جوشکاریش. چفتم داغ میکنم. میذارم تو بلاکس. یه عالمه بلاکس برمی‌دارم. کارم که داغ شد، بلاکس میونم بهش. اینم همینطور. این راستی جوش کنیم. من دهنمو نذاشتم. اول کار داغ کنم. حالت گلافته که میشه اون وقت نمیشه بکنم. همین که لحم شد رو روش برمی‌دارم. میذارم تو بلاکس. من اینجا دیگه میام با دنبالی شکلی که میخوام براش درست کنم. حتی از سندون هم میتونید استفاده کنید. با دنبالی وقتی این کارو می‌کنیم دو طرفش همزمان یک شکل نمیشه. پس بعد هر دو طرفو برگردید به شکل. مرسی. با سندون هم که این شکلی میتونید. بیشتر ترجیح میدم با دنبالی این کارو بکنم. تو شکل دادن با دنبالی که شما یاد بگیرید. ببین پایین شروع کنم باز کردن. هی ببین یواش یواش شکل. یه همچین داستانی خورده که دیدید نوکش زیاد دنگ اومده شکل نمیگیره کافی عقل رو باز کنیم. چقدر صفر شده موقع اگر 800 دقیقه انگار تله. الان مشخصه دیگه. ببین من اون تهو شروع میکنم صاف کردن. وقتی این ته شروع میشه صاف شدن قوسو میندازه به وقتی این ته شروع میکنه به صاف شدن وقتی اینجوری میذارم دنبالیکو این رو تختش میکنه قوسو میندازه بغلا. هی یواش یواش قوس پخش میشه بغلا. ببین قوس میره بغلا. اگه سندونم پاس می‌کنی سندونم حتی اینجوری نمیتونی از قسمت تختش استفاده کنم. اینو دارم با دم پهنه دنبالیکو فشار میدم تختش میکنم اینجا شو ببین. وقتی اینجا تختش میکنم قوسش میره به سمت این پایینش.
بعضی به اشتباه فکر کنم برای دیوار 8 درست باید از این استفاده کرد. مثلا این وقت تاثیر داره. دیگه باقیش میره واسه کاری. اینم از این. این مثلا اینجوری. خب چنگ بالای مارکت من میخوام حالت وی یا 8 بزنم. 2 برابر ارتفاع تصمیم میبرم. حتی زیاد لازم نیست بلند ببرم. 1.5 میلیمتر بالاتر از سطح لبه دیوار ببرم کافیه. من میخوام اندازه بگیرم. این اینجا کافی شد. من بودم پهن نگهش میدارم با اره یه علامت بزنم. دقت کنید یه مقدار که خط انداختید چکش کنید که خطتون وسط باشه. خیلی جا داره. هر دو طرف رو چک کنید. یه طرف رو زیاد اره نزنید، یه طرفش رو کمتر. تقریبا 2/3 یا 3/4 ضخامت رو اره زدین. از همکارتون خواهش کنید که سوهان سگوش رو بهتون بدن. خب حالا همون شیا رو با سوهان سگوش یواش یواش من بازترش کنم. خب دیگه داره آماده میشه برای اینکه تصمیممون رو از وسط تاش کنیم. الان میخوایم تصمیم از وسط تا کنیم. یکم بیشتر باشه. بریم برای جای چنگ باشه. خب من یه خط انداختم جای چنگ هم مشخص شه. برای اینکه از زاویه دیگه نگاه کنم میذارمش روی میز تا چشم خط نزده باشه. نه جاش خوبه. من یه علامت میزنم. میرم اول پرده در نره انداختم توی زنجیر بدم نخور زنجیر بدم. خب میرم برای اول سومده‌شو میزنم. قبل از که چنگو جوش بدم اول پرداختشو میزنم. چون وقتی زمانی که چنگو جوش میدم بخوام خیلی پرداختش کنم چنگم از حالت گردی که هست دفرمه میشه. حالا می‌خواید برای دیوار کوب سوارش کنید. به جای اینکه شما بتونید پشت میز سوهان بزنید از دستگاه اینا رو بیشتر استفاده می‌کنید. این دقیقاً مثل یه سوهان نرم عمل می‌کنه. حواستون باشه شکل کارتون به هم نزنه. حتی روی کارم میتونم این کارو بکنم چون بهتون دارم دستم بگیره رد اینجا میرم روی صفحه پرداختشو بزنیم و این که تموم شد کارش دیوار کوبم کارش تموم شد. بذار سنگشم بیارم. خب ببینید دور تا دور دیوار کاملا مشخص و سنگم داخلش نمیفته. خب بریم جای چنگو مته بزنیم. همیشه هر جایی که چنگ قرار بگیره باید مته بخوره. شما فوقی بخواد روی دیواره چه عمودی بخواد داخل یه سطح جوش بخوره. مثلا سیخ گوش بخوره اگه بخواید روی سطح جوش بدین حتما جای چنگو جای سیخو یه مته بزنید. این هم یه جور سنبوداشو خورده. الان چنگشو جوش بدیم خیلی راحت میتونیم بعدش یه کرکی بزنیم و پرداختش کنیم. نایس. هفت بده کنیم. اما بهش رو براکس. خب جوش خورد. صاف و مرتب. سلام تو برام برای جوش چنگ بعدیش. این دیگه میتونم با گیره نگه دارم. از اینکه بخوام تعادلی جوش بدم میتونم با گیره جوش بدم نگهش دارم. وقتی گیرم میذارم اینجا دما رو به خودش میگیره گیره نمیذاره لحم اونجا شل بشه. برای اینکه بخوام دو تا چنگمو یه اندازه در بیارم ببینید این قسمت قیچی من صافه. اینو میارم میچسبونم به این چنگ. من دقیقاً روبروش میچینم. ببین هر دو یک اندازه در اومد. خب برای تنظیم دقیق خیلی راحت میتونیم از نصف لمپر یه جوش کوچولو بزنیم. الان دیگه راحت بدونیم که بترسم این کار بیفته تنظیم شده میتونم جوشش بدم. اول آغشش کنم به براکس. از پشتم نگاه کنید.
بعدی داره.